با سلام خدمت فالوورهای عزیزم، با کانیفال در خدمتتون هستم. امروز چهارشنبه 7 می 17 اردیبهشت 1404 با یه فال دیگه روزانه فروردین تا اسفند در خدمتتون هستم. فروردین ماهیای عزیزم، براتون مرد ویدوور افتاده، کسی که جدا شده یا بیوه هست، خبر دارید ازش. پول و مقداری مانی افتاده، سام مانی، یکی تو رخت خوابه، ازش خبر میشنوید، خبر فوت میشنوید. سورپرایز واسهتون میبینم و کار و شغل براتون میبینم. اردیبهشت ماهیای عزیزم، به کسی که فکر میکنید بین دو نفر قرار گرفته، اگر دختر هست، و براتون دارم مهاجرت میبینم یا پاسپورتتون، ویزاتون چیزی میاد، پول و مانی افتاده، مادرتون نگران حالتونه، از یه شغلی یا اگه دنبال شغل هستید دو شغله میشید، دو جابه میشید یا اپلای میکنید. خرداد رو میگیرم، مسافرت براتون افتاده، مواظب باشید کسی کلاه سرتون نذاره یا دزدی نکنه. عشق افتاده، براتون زن لاور میبینم. تیر ماهی رو میگیرم، بلا تکلیف هستید، دشمن زیاد دارید، بخت واسهتون افتاده و گیفت و هدیه دارید. حالا شاید تولدتون باشه. بیبی تازه متولد شده براتون میبینم، بچه دار شدن. مرداد ماهیای عزیزم رو میگم، کار دادگاهی دارین که تا آخر این ماه براتون انجام میشه، خبر نامزدی و ازدواج کسی رو میشنوید. شهریور ماهی رو میگیرم، که از اعضای خانواده‌تون واسش ازدواج افتاده، یادم گربه صفت براتون میبینم، تکست و مسیج بهتون داده میشه، احساس از دست دادن کسی رو میکنید، یکی خیلی بهتون وفاداره. عیسی مسیح براتون افتاده، شمع روشن کنید. مهر ماهی رو میگیرم، خانم مطلقه براتون میبینم یا توی رابطه با خانم مطلقه هستید، با یه خانمی دیدار کاری دارید. مرد لاور میبینم، از مادرتون خبر دارید و با یه آقای در ارتباط هستید که لاوره. آبان رو میگیرم، گیفت و تولد دعوت شدن دارید، بخت براتون افتاده، مانی گنده و پول براتون میبینم و یه اتفاق خوشحال کننده و خبر خوش میشنوید. آذر ماهی رو میگیرم براتون، دادگاهی به نفعتون تشکیل میشه، رأی قاضی به نفعتونه، خبر به دنیا آمدن بچه‌ای رو میشنوید، تو اعضای خانواده‌تون فرد جدید به خانواده‌تون اضافه میشه. آذر رو میگیرم، دیدار با شخصی دارید، مرد لاور افتاده، براتون عشق میبینم، از بلا تکلیفی بیرون میاید، دعوت به پارتی یا عروسی میشید، یه حل مشکل بین دوراهی موندید که از این دوراهی بیرون میاید. دی ماهی رو میگیرم، مسافرت براتون افتاده، تکست خوشحال کننده دارید، به یه شهر یا کشور دیگه مسافرت دارید، یه آدمی خیلی بهتون وفاداره، با یه خانم مطلقه یا بیوه دیدار دارید، پول و مانی کوچیک براتون میبینم، جواب دادگاهتون میاد، بارداری افتاده براتون یا خبر بارداری کسی رو میشنوید. بهمن ماهی رو میگیرم، تا آخر این ماه خوشحالی دارید، خبر خوبی میشنوید، بخت افتاده، گیفت و تولد، کادوی گیفت و تولد به کسی میدید و یا به تولد کسی دعوت میشید. خیلی هم میخوام سر از کارتون در بیارن. یه مرد لاور براتون میبینم، کسی از اعضای خانواده‌تون نامزد شدن داره. به سمایی رو میبینم، آدمای گربه صفت دور و برتون زیادن، تا دو وعده دیگه 2 سال آینده یا 1 سال آینده مهاجرت و موو یا ازدواج دارین، دشمن براتون زیاده. تو شغلتون میبینم که پوزیشنتون تغییر میکنه و ایمیل خوشحال کننده در مورد کارتون میگیرید. تو هنر پیشرفت دارید، پول گنده‌ای به دستتون میاد. ممنونم که تا این لحظه با من همراه بودید. 5 لایک و سابسکرایب کنید، ممنون میشم ازتون.